سید جمال‌الدین اسدآبادی از شخصیت‌های اثرگذار در تاریخ معاصر ایران و انقلاب مشروطه. می‌خوایم یه مقداری با ایشون بیشتر آشنا بشیم. از نظر من ایشون یک فرد شیاد و کلاهبردار بوده. هم محتوای مطلبش تاریک هست، یعنی اسلام که مبتنی بر شارلاتانیزمه، هم خود این شخص فرد شیادی بوده، یعنی هر جا که میرفته خودش رو به یک عنوان متفاوتی معرفی میکرده. و الان شما متوجه میشید که تاریخ نگار برای پیدا کردن این مسئله 2 نفر اختصاصی از پژوهشگران میرن رو ایشون بررسی میکنن، چون شخصیت بسیار مبهمی داشته و نمیتونستن اینو بفهمنش که آخرش این آدم چی میگه در تاریخ. این همه تناقض و مشکل چرا به وجود اومده؟ متوجه میشن که ایشون، حالا من میگم شارلاتان، اینها از این حرفا نمیزنن، اینا فقط نتیجه پژوهش هاشون رو میگن ای کار کرد همین. میگه که شخصیتی بسیار مبهم داشت که تحقیقات مستقل 2 پژوهشگر برای کشف او را به همراه داشت، نه در مورد اینکه او چه کسی بود، بلکه در مورد اینکه او کسی نبود که ادعا میکرد. یعنی 2 پژوهشگر متوجه شدن که وقتی خوب این آدمو بررسی کردن نمیخواستن دقیقاً بفهمن کیه، چون آدم پر تناقضی بود، میخواستن ببینن این کسی که ادعا میکنه چطور میتونه وجود داشته باشه با این همه تناقض. و دیدن که نه، این فردی که ادعا میکنه نیست، چون هر جا که میره یک حرف میزنه، حرفاش متضادن، بر اساس شرایط اون حرفایی رو میزنه که به نفعشن. آخوند یا رفقا خلاص نمیکنم، طرف آخوند بوده دیگه، توضیح بیشتری نیاز نیست. سید جمال‌الدین اسدآبادی یک آخوند بوده، تازه این آدم گنده فیلم ها، آدم معروفاست، اسم بزرگراه و اسم خیابون واسش میذارن، کلی مرید داره. ایشون یک دلقک شارلاتان بوده مثل بقیه آخوندا. حالا ببینید که چی گفته و چیکار کرده. او در اسدآباد نزدیک همدان به دنیا آمده بود، ولی ادعا میکرد که افغانی است و همین باعث میشه که بعضی از تاریخ نگاران به اشتباه میگن سید اسد و به میگن سید افغانی. چرا؟ چون خودش گفته بود افغانی‌ام. چرا گفته بود افغانی‌ام؟ جاهایی که به نفعش بود بگه ایرانی نیستم میگفت افغانی‌ام. یا افرادی که با ملیت ایرانی مشکل داشتن، یا با شیعه گری مشکل داشتن، یا به نظرش میرسید افغانی به نفعشه میگفته افغانی‌ام. از این کارا زیاد کرد. اصلا یه جا میگه اسلام چیز بدیه، میره یه مناظره میکنه با یکی از فیلسوفان فرانسوی و میپذیره که اسلام باعث جلوگیری رشده. چرا؟ چون تو فرانسه صحبت میکرده. هر جا این دلقک میره باب طبع اون شخصی که اونجا هست رنگ عوض میکنه. این سید جمال‌الدین ولی هرچی دلقکتر بهتر تو اسلام. در اسلام هرچه پدر سوخته تر، دروغگوتر، کثیف‌تر بهتر پذیرش میکنن. بنابراین ایشون یک مسلمان تشریف داشته. او در خانواده‌ای در اسدآباد، به مسلمان‌های عادی توهین نشه، منظورم با این شارلاتانایشونه که نقش کلیدی دارن، چون من اعتقاد دارم اینا پستیگریه که بلند شی حرفتو عوض بکنی. اصلا خود این داستان اسلام، من یه اتاقی داشتم در مورد محمد همین هفته قبل، همین موقع که بر اساس 2-3 پژوهش مستقل اومدم بررسی کردم این جنبش سیاسی اجتماعی که محمد درست کرد و حقیقتش رو بر اساس پژوهش‌ها توضیح دادیم. این کلا شارلاتانیزمه، کل محتوای بحث به در سوختگریه. حالا یه کسی ممکنه که بر اساس عادت‌ها که مسلمان زاده بوده دیگه به هر حال تعصب داره، من نمیخوام اونا رو برنجونم، ولی این رهبرانشون اقداماتشون بس ننگالوده. در خانواده‌ای در اسدآباد نزدیک همدان به دنیا آمد و به طور کلی ادعا میکرد که یک افغان است. متولد روستایی به نام اسدآباد نزدیک کابل. در افغانستان او مدعی شد یک شهروند عثمانی است. وقتی میرفت افغانستان، به افغانستان هم رفته بوده، این کشورهای مختلف میره، مصر میره، افغانستان میره، فرانسه میره، لندن میره، عثمانی، هر جا میره یه دروغ جدیدی میگه. 10,000 تا رنگ این آدم عوض میکنه. اگه خلاصش کنیم محبوب قلب مسلمانان جهانه، چون هرچی شارلاتان‌تر بهتر. وقتی رفت افغانستان نگفت من افغانیام، چون بابا دیگه اونا خودشون افغانی بودن، گفت من عثمانیام. اما وقتی با غربی ها صحبت کرد گفت من عرب هستم. یعنی تو اینو که میخونی دیوانه میشی از دست این موجود. آخه تو هر جا رفتی یه چیز گفتی. 2 تا پژوهشگر فقط نشستن تو رو رمزگشایی کنن. بیا. با وجود تحصیلات دینیش او نمیخواست به هیچ قیمتی خود رو به عنوان یک ایرانی بشناساند، از ترس اینکه در هویت شیعه خود اسیر بشود. می توانست با این کار در کشورهای سنی مخاطب بهتری را پیدا کند. پس هر جا می رفته
برای اینی که اون مخاطب اینو بپذیره، اصلا کلا این بابا عوض میشده. مثل این یارو کارتون هست میگه نمیدونم میو میو عوض میشه، اینم اینجوریه، بچه هی عوض میشده. اما ایشون از شخصیت‌های معروف محبوب در چیزه پانل اسلامیسم، سیاست‌های الان خیلی وقتا از بزرگی از ایشون یاد میکنن، ولی کتابای تاریخو که میخونی واقعا باعث شرمن این موجودات. جمال الدین در سن 12 سالگی در قزوین تحصیل که طرف متولد همدانه، دلقک نمیخواد بپذیره، میترسه مثلا یه کسی تعصب داشته باشه که ایرانی، اگه ایرانی‌ها یه چیزی بگن من نمیپذیرم. یه بار گفته عربم، یه بار گفته عثمانی‌ام، بعد مثلا ترسیده سنی‌ها قبولش نکنن، هی عوض شده. جمال الدین در سن 12 سالگی در قزوین تحصیل کرد و در آنجا شاهد سرکوب وحشیانه بابی‌ها بود، بابیگری بود. جنبشی که نیروی آن یک جذابیتی داشت که بدون شک بر او اثرگذار شد. او به مدت 4 سال در نجف در امپراتوری عثمانی تحصیل کرد و از آنجا به هند سفر کرد. او سالهای زیادی را در بمبئی و کلکته سپری کرد و در میان محافل مسلمانان در زمان شورش سپاهیان در سال 1857 که شورشی ناشی از احساسات دینی و رد استعمار بود حرکت کرد. در شمال هند او شاهد ناکامی موقتی استعماری بریتانیا بود. یه سری شورش ها میشه در هند و ایشون هم اونجا هستش، با اون شورش ها همدلی داره. کلا شخصیت ضد استعماری داره، میخواد برگرده به اسلام ناب محمدی، صدر اسلام، اونم از نوع اسلام جهان وطنی. این وضعیت بچه است. بعداً او از مکه و سپس بین النهرین بازدید کرد. این سفرها که ممکن است به عنوان یک مسیر عادی برای یک دانشمند سنتی در نظر گرفته شود، این سید را به یک فرزند واقعی امت اسلام تبدیل کرد. ایشون چون در جنبش‌های مختلف در کشورهای اسلامی حضور داره و در کنار مسلمانان برای رد استعمار هر بار میشنوه در گوشه‌ای از جهان مسلمانان بر ضد استعمار بلند شدن، میره بین اونها و با این رنگ عوض کردن ها خودش رو در قلب اون جنبش جا میده، کم کم معروف میشه و میگه من فرزند امت واقعی اسلام که اصلا مرز نمیشناسه، من فرزند امت اسلام، هر جا بلندشن من هم اونجا. و ایشون به تدریج آدم خیلی معروفی میشه و با آدمای مهم هم دیدار میکنه. یعنی وقتی میاد ایران راحت میتونه به دیدار شاه بره و از این شهرت بعدن استفاده میکنه. این شارلاتانیزم جواب هم میده. این سفرها او را به عنوان یک مسیر عادی برای یک دانشمند سنتی در نظر گرفته شد و این سید را به عنوان یک فرزند واقعی امت اسلام تبدیل کرد که به مسائل زمان خود آگاه است و یک فرد چند زبانی هم بود، در زبانهای مختلف میتونه صحبت کنه. در سال 1866 او به افغانستان رفت. پس از اقامتی کوتاه در استانبول، تمام کشورهای مسلمان هی میرفته و با مردمان اونها بر ضد امپریالیسم یا همون کشورهای خارجی، روسیه و بریتانیا و جای دیگه، در جنبش ها همکاری میکرده. منابع بریتانیایی او را به عنوان مشاور امیر کابل توصیف میکنند و او را به عنوان یک عامل روسیه در نظر میگیرند. این پژوهشگر رفته اسناد طبقه‌بندی شده رو که پس از سالها از طبقه‌بندی خارج شده، میگه اسنادی که بریتانیاها در اون زمان در مورد این موجود مینوشتن، میگفتن این جاسوس روسیه است، این کارا رو میکنه که ما رو تو هند تضعیف بکنه، تو کابل تضعیف بکنه. این پدر سوخته هی میره این، در حالی که این اسناد درست نیست دیگه. یعنی اینها مکاتبات انگلیسی ها بین خودشون بوده در اون زمانی که سید جمال الدین سفر میکرده. انگلیسی ها اینجوری فکر میکردن، ولی این پژوهش ها اسناد روسیه هم دیده، کلی زمان اومده جلو، مشخص شده که نه بابا بر ضد روسیه هم بوده. ولی اون زمانی که بریتانیا داشته چرتکه مینداخته خیال کرده این جاسوس روسیه است. ببین چی میگه: منابع بریتانیایی او را به عنوان مشاور امیر کابل توصیف میکنند و او را به عنوان جاسوس روسیه و عامل روسیه در نظر میگیرند، کسی که خود را سید رومی معرفی کرده. سید رومی یعنی مبدأ از آناتولی. بریتانیایی هایی که با این فکر تسخیر شده بودند که روس‌ها در حال بی‌ثبات کردن امپراتوری خود هستند، از لفظی های ضد استعماری این سید آشفته می شدند. یعنی می گفتن این بابا همیاد تو هند و افغانستان جای دیگه لفظی میکنه، شلوغ کاری میکنه، میگه من فرزند جامعه اسلامی کلی هستم و اینا، خیلی تو دلبرو هم میشه واسه مسلمانای اون بخش. این آقا جاسوس هستش. چون انگلیس خودش هم ای کارا میکرده،
هی به این آخوند باخوندا پول میداده پدر سوختگری کنن تو ایران، فکر کرده این آخوندم که داره این قروقمیشا رو میاد، اینو روسیه داره بهش پول میده. هر کسی از زن خود شد یار من. جمال الدین که به بدنامی افتاده بود، در اواخر سال 1868 افغانستان رو ترک کرد و از طریق هند و مصر به استانبول رفت. خب در افغانستان که میره، اونجا اولش کارش جوره و اینا، ولی جلوتر یه اختلاف نظری با امیر کابل پیدا میکنه. این بدنامی که میگه عطف به اون از چشم میفته دیگه. یه اختلاف نظری پیدا میکنه، امیر کابلش میگه آقا بزن به چاک، اینم بلند میشه میره. او 2 سال را در پایتخت عثمانی گذراند و در آنجا شروع به معرفی خود به عنوان افغانی کرد. ملاحظه کردید؟ افغانستان که رفته بود میگفت من شهروند عثمانی ام. غربی‌ها رو که میدید میگفت عربم، حالا رفته تو خود عثمانی میگه من افغانی ام. نامی که به طور کامل با آن شناخته میشود. بالاتر از همه او به خاطر ایده های جسورانه اش شناخته میشود که پیامبر و فیلسوف را در تقابل می‌دارد. او اعتقاد دارد به برتری همیشگی پیامبران که بشریت را از تاریکی بیرون می‌آورند. فرمولی که به طرز قابل توجهی به فرمول شیخیه نزدیک است. بذارید ببینم. یعنی که ایشون میگه در بین عقل و وحی، عقل چیه؟ فیلسوفان چون و چرا میکنن، دلیل میارن. میگه نه، پیامبران همیشه راهنماهای ما هستن. یعنی یک آدم تباهی بوده دیگه. به هر حال دارید با افکارش آشنا میشید. جمال الدین تمام امید خود را برای ایفای نقش در آینده ایران که کشور واقعی خود بود از دست نداده بود. درسته که هر جا میره به یه رنگی در میاد، ولی این بابا ایرانیه. جمال الدین اسدآبادی متولد همدانه. این مزخرفاتی که گفته، یه بار گفته عربم، یه بار گفته عثمانی هم، یه بار گفته افغانم، همه دروغه. پژوهشگر مستقل رفته در آورده این بچه ناف ایرانه. در سال 1889 در سومین سفر ناصرالدین شاه به اروپا، او با همراهان شاه تماس گرفت و گفت که مأموریتی از سوی دولت روسیه به او محول شده است. او پس از مدتی کوتاه به تهران بازگشت، جایی که با وجود دیداری که با شاه به دست آورد، نتوانست برای ادعاهای خود گوش شنوایی پیدا کند و خواسته او برای تأمین نقشی برای خود در مذاکرات متعدد دولت به جایی نرسید. اینجا نمیدونم به دروغ یا راست، به هر حال میگه روسیه به من یه مأموریت داده، میاد شاه رو میبینه، میخواسته در زمینه کارهایی که به نفع امت اسلام هست صحبتایی بکنه و همینطور در زمینه قراردادهای اقتصادی برای مدرن سازی و توسعه ناوبری در رود کارون و ساخت راه آهن یه نقطه نظراتی داره به نفع جهان اسلام، ولی جدیش نمیگیرن. همچنین در مورد امتیازات حساستر مانند امتیازات بخت آزمایی مثل لاتاری ها، مشروبات الکلی و اینها بر حوزه های نفوذ مذهبی و فرهنگی رو توضیح میده که اینها نباید انجام بشه. در این زمینه ها هم صحبت میکنن. لازم بدونم چی نوشته. as well as one of more sensitive concessions which encroached on religious and cultural spheres of influence. آره در زمینه‌های مختلف صحبت میکنه ولی جدیش نمیگیرن در دربار پادشاه خود ایران. همزمان جمال الدین جلسات نیمه مخفی برگزار میکند با حدود 50 نفر افراد مشهور که در آن شرکت میکنند. و از آن زمان به بعد نقش رهبری در اصلاحات و به زودی در انقلاب ایفا میکند. در میان آنها روشنفکرانی مانند ذکاءالملک فروغی و اعتماد السلطنه هستند. این فروغی که میدونید دیگه یک آدم عجیب و غریبیه. این محمد علی فروغی که اینجا به نام لقبش ذکاءالملک هم میاد. جلساتی که سید جمال اسدآبادی میذاره ببین چه آدمایی توشن. فروغی، اعتماد السلطنه، اینا دونه درشتای چیز هستن، وابسته به حکومت، اصلاح طلبان روشنفکر وابسته به حکومت هستن. از علمای اسلام محمد طباطبایی یکی از رهبران مهم انقلاب مشروطه است از جناح علما. یعنی سید جمال وقتی جلسه میکنه ببین کیا میان تو جلسه. فروغی میاد، محمد طباطبایی میاد، هادی نجم آبادی و سیاستمدارانی مثل امین الدوله وزیر دادگستری و مشیرالدوله نخست وزیر. یعنی میخوام ببینید که این آدمی که من میگم یک دلغه که رنگ عوض بکنه تباهه، وقتی جلسه میذاره 50 نفر آدم مهم میان، اسم یه چند تاشون رو خوندم و این به همچین جایگاهی میرسه که نقش مهمی پیدا میکنه تو جنبش ها. او به تحصیل به مدت 4 سال در نجف در امپراتوری عثمانی ادامه داد و از آنجا به هند سفر کرد. او به مدت چندین سال در بمبئی و کلکته ماند. او 2 سال در پایتخت عثمانی اقامت کرد و در آنجا شروع به معرفی خود به عنوان افغانی کرد، نامی که او با آن شناخته می شود. بالاتر از همه او به خاطر ایده های جسورانه‌اش که برجسته بود و می گفت پیامبر بر فیلسوف برتری دارد،
ایده های چیزی بود در اون زمان تنش برانگیزی بود و اینا، به خاطر اینا معروف شد. علاوه بر این او طرحی برای اتحاد مردم مسلمان آسیای مرکزی و شمال هند علیه روس‌ها طراحی کرد. ببین اینجا بعداً ایشون برای طرد روس‌ها هم طراحی میکنه. پس اون ایده‌ای که انگلیسی‌ها در اون زمان فکر می‌کردن عامل تزارها هستش درست نیست. در واقع او همچنین آن را علیه بریتانیایی‌ها هم استفاده می‌کرد. وقتی به مصر تبعید شد، او به مدت 8 سال در آنجا تدریس کرد و دوستی‌های پایداری را به ویژه با یکی از مصلحان یا اصلاح طلبان سلفی به نام شیخ محمد عبده ایجاد کرد. محکومیت او از همکاری عملی، اون بعدش اومد گفت که حاکم مصر با بریتانیا، در واقع میگفت چرا حاکم مصر نوچه بریتانیاست، و باعث شد که این بار دوباره اون رو تبعید کردن. به کجا؟ به هند دوباره. یعنی هر کشوری که میرفت یه خورده شلوغکاری میکرد و اینا، انتقاد از استعمار میکرد، حاکم میگرفت اینو تبعید میکرد یه جا دیگه. ولی خب عملا دست به کار خاصی هم نمیبرد، صحبت میکرد، چون صحبت بود و اینا اشکال نداشت که تبعیدش میکردن. یعنی عملا کاری نکرد که بگیرن بکشنش، و یه مقدارم معروف شده بود، کشتنش هزینه داشت. آدمایی که معروف شدن رو دیگه تبعید میکنن. در سال 1883 سید جمال‌الدین اسدآبادی به پاریس رفت و در آنجا نیز به شهرت رسید. ببین اینجا ایشون میره وارد یک مناظره میشه. بهش میگن اون ایده‌ای که تو داری، میگی که پیامبران بر فیلسوفان برترن، اشکال نداره. مگه جناب عالی از رسته مشهورها نیستی توی مسلمانا؟ شیخی و چه میدونم معروفی دیگه، بلند شو بیا یه فیلسوف فرانسوی گذاشتیم باید مناظره کنه. ایشون میره مناظره میکنه با یه فیلسوف فرانسوی. ببین یک مجله‌ای داره فرانسه به نام روزنامه مناظرات. در روزنامه مناظرات این مطلب میاد که این آقا که اومده بود فرانسه این صحبت‌ها رو کرد. در روزنامه مناظرات به سخنرانی با رنان یکی از فیلسوفان مهمی هستش که اسلام رو میشناسه. ایشون در سوربن میره با این فرد صحبت میکنه. افغانی در اصل با بعد میگه این آقای افغانی، حالا افغانی تو گیومه نوشته ها، این بابا دروغ میگه. افغانی چیه؟ این یارو این دلغک ایرانیه و در همدان متولد شده. حالا یه دروغی گفته، اینم تو گیومه مینویسه. پژوهشگر رفت در آورد که اینا همه جفنگیاته. به هر حال اینجا خودش رو به عنوان افغانی معرفی کرده. در مناظره هوا پسه و ایشون فشار بهش میاد، میپذیره. ببین چی میگه. موافقت میکند که اسلام از لحاظ تاریخی مانعی برای علم بوده است. این فاجعه است دیگه، تو اینو پذیرفتی. یا نمیدونی علم چیه یا نمیدونی اسلام چیه. اگه اسلام مانعی برای علمه که دیگه باید برید بمیرید شما. در مناظره با فیلسوف فرانسوی به نام رنان، این آقا میپذیرد و میگوید، اظهارات خودشه، که اسلام از لحاظ تاریخی مانعی برای علم بوده است. نقطه. خسته نباش. یه همچین موجودی که کل طبقه آخوند همینه دیگه، اثرگذارن، هم تو ایران امروز هم در ایران مشروطه. اون میخواد چی در بیاد از توش؟ این ادعا شگفت انگیز مینمود. نشان نوعی دوگانگی داشت در سید جمال‌الدین. یعنی هم طرف مغر اومده که اسلام ضد علمه و هم این آقا مبلغ پان اسلامیسم، یعنی کل جهان رو اسلام کنیم، همه مرزا رو برداریم، من به هم بپیوندیم، امت بزرگ اسلام. خب اگه چیزی مخالف علمه که فاجعه است دیگه. برو برگردیم مثلا عصر تیرکموشا و عصر مثلا با برگ خودمون رو بپوشونیم. علم یعنی، وقتی میگه علم یعنی همه چی دیگه. این ادعا شگفت انگیز به نظر می رسید و در نوعی دوگانگی در اون نشان میداد. همراه با دوست مصریش عبده که در پاریس به او پیوسته بود، روزنامه‌ای به عربی به نام پیوندی گسست ناپذیر منتشر کردند که ایده های پان اسلامیسمی را در سراسر جهان منتشر میکرد. سید به طور مداوم در مذاکرات سیاسی با بریتانیاها بر سر هند، مصر و به ویژه سودان درگیر میشد و همچنین در لندن اقامت داشت، جایی که در مذاکرات سیاسی شرکت میکرد و حتی تلاش میکرد تا بریتانیایی‌ها را علیه روسیه در آسیای مرکزی تحریک کند، به امید اینکه از نبرد دو این ابرقدرت چیزی به نفع جهان اسلام شود. پیش خودش شطرنج هم بازی میکرد. میرفت پیش روسیه میگفت با انگلیس حال انگلیس رو بگیر، میرفت پیش انگلیس میگفت حال روسیه رو بگیر. از اون و میرفت پیش کشورهای اسلامی میگفت با هم برادرید و با هم متحد شید. شطرنجی که تو ذهن خودش بازی می‌کرد بود که استعمار رو در دعوای بین خودشون تضعیف بکنه، مسلمانان رو هم با هم وحدت بده و امید و آرزوش این بود که جهان اسلام فائق بیاد بر جهان همین کشورهای غربی.
میخواسته تاکتیک بزنه دیگه، ولی دروغ هم میگفته به نفع اسلام بوده. اصلا خمینی مگه نگفت دروغ به نفع اسلام واجبه؟ این چه حرف بود من زدم گفتم این آدم بدیه؟ این آدم خوبیه، برای اسلام دروغ میگفته. این کار بدیه؟ نه، عالی، پرفکت. در حالی که در حال مکاتبه با سلطان عثمانی بود، در ماه می 1886 وارد ایران شد. در بوشهر در خلیج فارس به زودی توسط شاه به تهران دعوت شد و اکنون جمال الدین باید خود را به عنوان یک ایرانی معرفی میکرد و گفت من ایرانیم. این بار رفته سراغ شاه ایران، گفته نگفته افغانیم، نگفته عربم، نگفته عثمانیم، گفته من اصلا خود ایرانیم. این بار راست گفته. او پیش یکی از بازرگانان مهم به نام امین الزراب اقامت کرد که میرزا رضا کرمانی را به عنوان خدمتکار موقتا به او سپردند. این میرزا رضا کرمانی همون کسیه که با تپانچه چند شلیک به قلب ناصرالدین شاه میکنه. این فرد اون شب که این اومده بود ایران، برای احترام براش یک خدمتکار گذاشتن. اسم اون خدمتکار میرزا رضا کرمانیه. این همون فردی که ناصرالدین شاه رو ترور میکنه. بعدن گرفتن لیبرالا رو کشتن. خب بابا میگرفتین علمای اسلام رو میکشتید، چه بدبختیه. این یارو نوچه این سید جمال زده شاه رو کشته، ورداشته نیروهای لیبرال رو به جاش اعدام کرده. داستانی ها، داست مثل خود محمد رضا شاه نیروهای چپ و راحت میکشت، اسلامی ها رو تبعید میکرد، حال میداد بهشون. نمیدونم انگار کشتن اسلامی ها ترس داره، یه عده عجیب رفتار میکنن. میگه وقتی اومده بود ایران رفت پیش بازرگانی مهم و مشهور به نام امین الزراب. این امین الزراب برای احترام و اینا یه خدمتکار پیش این میفرسته به نام میرزا رضا کرمانی. این فرد 10 سال بعد ناصرالدین شاه را به قتل میرساند. ببینید این داستان‌های انقلابی تماما یک منطق ثابت دارن. روشن فکر کنشگر تربیت میکنه، کنشگر کار انقلابی میکنه. یعنی سید جمال روشن فکر یا شبه روشن فکر ایناست. شما نگاه کن، آقای مارکس ایده مارکسیست رو میده، بعد کنشگرانی مثل چگوارا و لنین و مائو و دیگران انقلابا رو انجام میدن. تمام موارد همینه. روشنفکرای لیبرال مثلا جان لاک و دیگران میان، روسو و دیگران میان ایده هاشون رو میدن، بعد مثلا جورج واشنگتن و روبسپیر و دیگران اجرا میکنن. در تمام انقلاب ها این وجود داره. میخواد بورکینافاسو باشه، چین باشه، هر چی بررسی کردیم ثابت بود. روشن فکر نیرو تربیت میکنه، نیروی انقلابی عمل میکنه. کارکردهاشون با هم متفاوته. جذابیت سید جمال اسدآبادی سنگین بود و مشاوران شاه را به ترس انداخت و گفتند بهتر است این سید برود و مجبور کردند او را که به روسیه برود. در اینجا اون نقش نماینده تجاری در خدمت امین الزراب را برای وقتی رفت روسیه گفت باشه منو تبعید کردی روسیه، به نفع جهان اسلام برم پاره امتیازات از استعمار روسیه بگیرم، در ایران راه آهن بزنن. در پی پروژه ناتمام احداث راه آهن به او کمک کرد. او همچنین به شرکت در طرح‌های صنعتی مختلف ادامه داد و در عین حال به تشدید تنش میان قدرت‌های اروپایی مشغول شد. یعنی وقتی رفت روسیه چی گفت؟ گفت پدرسوخته انگلیس رو باید حالش بگیری از ایران بره یا از کشورهای دیگه بره. پیش انگلیسی‌ها که رفت چی گفت؟ گفت پدرسوخته روسیه باید بره. پیش خودش داشته تاکتیک می‌زده سید جمال. ولی جالبه که تو ایران هم ازش ترسیدن، گفتن این باید بره. هر جا میره تبعیدش میکنن، هر جا رفت تبعید شد. اینجا خیلی جالبه. اینجا دیگه بهش سخت میگیرن، تبعیدش که زیاد میکنن خسته میشه. این آقای سید جمال دیگه شروع میکنه از یه جایی به بعد لحنشو واضح‌تر میکنه. به بهانه ترویج پان اسلامیست جمال الدین شروع به نقد مشخص از استبداد کرد و بر اصلاح قانون اساسی و تأسیس یک جمهوری مطالبی را گفت. در ژوئیه 1890 زمانی که تصمیم گرفته شد او به قم تبعید شود، سید حق بسته‌نشینی در حرم عبدالعظیم در نزدیکی تهران را ادعا کرد. این آقای سید جمال بعد از اینکه از روسیه برمیگرده و به هر حال یه کارایی هم سعی میکنه برای ایران بکنه، میاد ایران دیگه زبونش یکم دقیقا دراز میشه. میگه جمهوری باید درست بکنیم، مثل کشورهای دیدم جمهوری چیز خوبیه و حکومت استبدادی نباید باشه و اینها میگن این آدم باید تبعید بشه به قم. این میگه نه، من میرم حرم عبدالعظیم بسته‌نشینی میکنم. اگر میبینید بعداً ناصرالدین شاه در حرم عبدالعظیم ترور میشه، به خاطر اینه. گوش بدید ببینید که این مراد اینها، یعنی شیخشون که همین سید جمال باشه، وقتی به حرم عبدالعظیم میره تحقیر میشه و بعدها که ناصرالدین شاه به حرم عبدالعظیم میره، یکی از همین فالوورهای سید جمال چندین شلیک به قلب شاه میکنه.
به خاطر اینکه این روشنفکر حالا یا شبه روشنفکرشون رو در حرم عبدالعظیم تحقیر میکنن. در ژوئیه 1890 زمانی که تصمیم گرفته شد که سید جمال به قم تبعید شود، او ادعا کرد که حق بسنشینی در حرم عبدالعظیم در نزدیک تهران را میخواهد. از آنجا که در اصل از دسترس مقامات خارج بود، او مدت 7 ماه با دولت در آنجا مخالفت کرد. یعنی ایشون رفت، بسنشینی که از تاکتیک ها بود دیگه، چون این شاهانه قاجار اینها اعتقاد به اسلام داشتن دیگه. به خاطر همین این وقتی میرفت در حرم عبدالعظیم اینا دیگه متعرضش نمیشدن. این هم گفت من میرم تو حرم عبدالعظیم میشینم، از اونجا به اینا نقد میکنم، دیگه از حرم عبدالعظیم بیرون نمیام، چون اگه تا بیرون میومد میگرفتنش. 7 ماه تحمل میشه، میره در حرم عبدالعظیم بست نشینی میکنه. نگاه بکنید، بعد توی ایران یه جنبشی میشه با پس گردنی میارنش بیرون ها. از ترس اینکه این حرفاش داره باعث جنبش میشه، با اصل علمی پس گردنی میکشنش رو زمین میارنش بیرون. پس این تاکتیک تا اینجا موفقه. این بار وقتی مردم میخواهند مرا ببینند، دیگر برای شنیدن سخنرانی من درباره علم و اخلاق و هنر نمی آیند. آنها از من خواهند خواست که به پاره کردن پرده تاریکی و شکستن زنجیرهای استبداد قیام کنم. آنها ادعای رژیمی لیبرال، قوانین و عدالت برای کشور دارند که در اجرای عدالت حتی از قبایل وحشی تر است. یعنی داره قاجار رو میگه ها، میگه در اجرای عدالت شما از قبایل وحشی عقب مانده ترید و به دلیل شخصیت ناقص ناصرالدین شاه خود را در لبه پرتگاه قرار داده اید. میگه دفعه بعدی که مردم بیان بگن سید جمال وضع چیه، منم بهشون نگم، اونا به میگن اومدیم ریشه اینا رو بکنیم. اینا رو در حرم عبدالعظیم ها. آنها ادعای رژیمی لیبرال، جالبه کلمه لیبرال از دهنه ایشون بیرون میاد. سرانجام در میانه زمستان به روشی تحقیرآمیز او را به عراق عثمانی تبعید کردند، ابتدا به بغداد و سپس با فشار تهران به بصره. چرا این کارو میکنن؟ در میانه زمستان اینو با پس گردنی از حرم عبدالعظیم بیرون میکشن، میگن رو تو زیاد کردی. دلیلش اینه که همزمان در بخش‌های از کشور اینا نشانه‌های جنبشی شدن جامعه رو میبینن دیگه، میگن احترام حضرت عبدالعظیم رو ولش کن، با این بچه رو بردار بیا بیرون، یه کتکی بزنیم بهش و بندازیمش از کشور بیرون، شلوغکاری زیاد داره میکنه. اینا همه مقدمات انقلاب مشروطه است.